دوستان عزیز، امیدوارم هر جا کسی حالتون خوب باشه. من مهدیوان هستم و خوش اومدید به چنل خودتون. آقا با یه ویدیو جنجالی خفن دیگه اومدیم. سعی کن نخندی که هر چنلی شاید گرفته باشه، مثل چنل‌های بالایی مثل فرش سایلنت، کسای دیگه پوریا پوتک، مثلا کسایی که یوتیوبر هستن گرفتن. آقا این دفعه ما اومدیم بگیریم با مجازات. اینجا یک رفیقم برام ویدیو ساخته، یه ویدیو درست کرده فانه. خب اگر بیشتر از 3 بار من بخندم باید تخم مرغ خام رو بخورم و بعدش همین دیگه. من اینجا طرق گوشی میبینم، شما هم از همونجا میاد این ور صفحه میاد، شما هم میبینید. آقا اگر چنل ایران گیم وایتی ساب ندارید حتما ساب کنید. فعالیت میکنیم، با کمک شما میریم چنل میاریم بالا و کلی عشق میکنیم کنار هم. از من اینو درست کنم. خب بریم واسه ویدیو شروع میکنیم. وقتی شب اینجا خونه موزیک در اون حد خندیدم. دخترم میره خونه با هم درس میکنم. دختر دوستش اینجا پینگش پریده. آقا یه لحظه ویدیو داره تون میره، نمیدونم چرا اینجوری درستش کرده. من خودم استاپ میکنم، شرمنده. گیر کرده بود. آقا یک بار آقا یک دفعه تحمل میکنم. مجازات بی مجازات. آجی لحظه آجی راست آجی واقعا اینجوریه. مامانم میگه مثلا میخواستیم بریم رستوران و مثلا من یه ذره مثلا خودم خوش تیپ زده بودم، رفتیم بیرون. مامانم میگه نری دختر بزنه، سگ به من پا نمیده. مادر من هیچی به من پا نمیده. خب این ویدیو دو تا بود خندیدم بود. آقا این حساب ندید، واقعا این حساب ندید. راست میگه رفیق منم اینجوریه. این که خنده نبود، یه ذره دارک بود. تمام شد. سیف صاحب یه آیه ترکونده این پیرمرده دمش کرد. بی محتوا ترین محتوا بهترین ویو رو میگیره. صندلی چیه؟ خامنه ایه؟ آجی ترام دارن لب میگیره. اینو دیدم. راستش لذت. آقا من هر ویدیویی که دیده باشم بهتون میگم، هر ویدیو هم که ندیده باشم که هیچی. اینو دیدم الان.
حاجی مسخره نکنی واقعا نه. خدا شفاش حاجی زشته واقعا زشته آقا. اون چیزی که نمیدونم آقا مادرزادیه چیز به دست آورده واقعا زشته. مسخره کردن کسی خیلی زشته. نکنید آقا نکنید. دمتون گرم نکنید. اینو دیدم الان زیر شبش مفت شد. آخرین ویدیوه. خب مرسی که تا اینجا ما رو تماشا کردید. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. ویدیو مجازاتو میذارم تو چنل. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار. اصلا موقع داری میگیری آقا ما اومدیم خرید کنیم تو خوب بخریم با لیوان. اینا با رفیق اومدیم همونی که نصف ویدیو رو آماده کردیم نصف دیگه‌ش هم رفیق اون یکی رفیق اومده. بریم واسه خرید. سلام. خود بریم واسه خوردن بدبختی. نمیشه جونت ما همینجا بزن دیگه. تو بیا یه جون میگه کجا تو اینو بگیر کسکش درست بگیره میرزه دست. به خدا بریزی رو دستم. عادی چیزش نریخ. نه بای پاکبانی بخوریم بابا. چرا بابا آقا من چیه بی خدا میمیرم. این خوشمزگی این قشه خوشگلی 10 تا فقط این تو خونقه میخورم تو نمیخوری. کسی به تخمش هم نیست. اینجا نمیکنه. میشه آبشو خالی کنم؟ نه بخور. میشه آبشو خالی کنم؟ بخور. آبشو خالی کنم؟ نه هر دوش یه مزه است. آبشو خالی کنم؟ بخور. اسپرمش قورت بخور. قورت بده. سری قورت میره آب هدر میره. بخور. قورت میدی به چیزی نیست. قورت میدی. قورت بده. Brother, what's that? What's that, brother? به قرآن خیلی بدمزه بود. مجازاتش هم رفت. قطع